سلام مجدد خدمت شما. توی ویدیوی گذشته در مورد نحوه رسم کردن و نحوه اووردن هر کدوم از المان‌ها با هم دیگه صحبت کردیم. این پروژه رو هم من درست کردم برای اینکه یه مروری بشه نسبت به مباحث گذشته. این پروژه رو اول همه این ویدیوها نشون دادم بهتون، اما برای اینکه دوره بشه یک دور به طور کامل دوباره این ویدیو رو میذارم که ببینید. اینجا شاید تفاوت بین یونیفرم و اسموس رو بهتر متوجه بشید. خب این هم یک مروری بود از مبحث گذشته. حالا از قسمت پروپرتیز هر کدوم از این المان ها دو تا تب مونده که الان اون دو تا تب رو توضیح میدم. این دو تا تب سمت چپ. اولیش سلکت ایمیج هستش. سلکت ایمیج شما میتونید با استفاده از این گزینه عکستون رو تغییر بدید. شما بعضی اوقات یه عکسی رو نمیخواید، حذفش میکنید و بعد میرید دوباره از قسمت اد نیو ایمیج یه عکس دیگر رو میارید. اما این باعث میشه که شما دقیقاً جایگزین کنید عکستون رو. یعنی این عکس توپ رو بردارید و به جاش یه چیز دیگه بذارید. مثلا من الان این عکس رو گذاشتم. باعث میشه ابعادش همون ابعاد باشه و ترانزیشنش، پازش، انیمیشنش و در کل هیچ کدوم از این تنظیماتش تغییر نکنه. حالت فیدینش همون میمونه، اوپاسیتیش، که این باعث میشه سرعت شما بیشتر بشه. و اینکه دیگه لازم نیست اگر عکسی رو نخواستید پاک بکنید و دوباره از قسمت Add New Image اون عکس رو بیارید. مورد بعدی مورد گرافیک فیلترز هستش. توی این قسمت شما میتونید یک سری تغییرات رو روی عکستون اعمال بکنید که تصویرتون یه سری تغییرات جزئی رو داشته باشه. افرادی که با فتوشاپ کار میکنن یا به طور کلی نرم افزارهای ایلاستریتور، فتوشاپ، نرم افزارهای ادیت عکس رو بلدن معمولاً با این عنوان ها بیشتر آشنا هستن، اما من به طور کلی یک توضیحی در مورد هر کدوم از اینا به شما میدم. بلر به معنای محو شدگی هست، به معنای محو شدن یک تصویر نامشخص. اگر که شما عبارت سمت چپ رو مقدارش رو تغییر بدید میبینید که به صورت چپ و راستی این تصویر شما محو میشه و اگر مقدار سمت راست رو هم تغییر بدید به صورت بالا و پایین این عمل روش انجام میشه. اگر که این زنجیر رو بزنید، اعدادی که وارد میکنید متناسب با همدیگه تغییر میکنن. مثلا من اول این رو صفر میذارم، وقتی که یکی از این موارد رو تغییر میدم اون یکی مورد هم باش تغییر میکنه و به صورت یک نواخت اون عمل محو شدگی برای من انجام میشه. اما اگر زنجیر رو نزنید میتونید هر کدوم رو به طور جداگونه تغییر بدید. مورد بعدی گلو هستش. گلو به معنای درخشش هستش. شما میتونید باز هم از 0 تا 100 یک عدد رو وارد بکنید و رنگ اون درخشش و رنگ اون میزان تابش رو تغییر بدید. مثلا من الان میذارم روی زرد. به حاشیه تصویرتون یه درخشش و یه میزان تابندگی رو ایجاد میکنه. هر رنگی که شما انتخاب میکنید روش همون اعمال میشه. اگر تو پروژه قبلی دقت میکردید من عکس یه خورشید رو آورده بودم که توی اون خورشید من بهش رنگ زرد رو داده بودم و این عبارت رو براش فعال کرده بودم. انگاری که اون خورشید داشت میتابید. مورد بعدی برایتنس هستش. اجازه بدید من این رو به حالت اولیه برگردونم. برایتنس به معنای روشنایی خود تصویرتون هست. مثل گلو یه حالت درخشش نداره، اما خود تصویرتون رو روشن میکنه. باز هم از 0 تا 100 میتونید هر عددی رو که دوست داشتید بهش بدید. دقت کردید روشنایی تصویر شما تغییر کرد. مورد بعدی سچوریشن هست. سچوریشن به معنای اشباع رنگه. بذارید این مورد رو اعمال کنم تا خودتون متوجه این تغییر بشید. دقت کردید رنگی که قرمز بود قرمزتر شد. یعنی اینکه خیلی رنگی شدش که انگار اینکه تو چشم میزنه. مفهوم اشباع رنگ هم یعنی که هر کدوم از رنگ‌هایی که استفاده شده توی این تصویر هر کدوم رو به میزان زیادی رنگشون رو تغییر میده، یکم پررنگ‌ترشون میکنه. مورد بعدی کنتراست هستش. کنتراست به معنای تضاد رنگیه.
یعنی که رنگ‌هایی که اینجا استفاده شده تضادشون زیاد میشه. رنگی که روشن روشن‌تر میشه، رنگی که تیره از تیره‌تر میشه. مثلا اگر شما رنگ کرم رو اینجا داشتید، اون رنگ بیشتر میرفت به سمت سفیدی و اگر رنگ توسی رو داشتید، اون رنگ بیشتر به سمت سیاهی میرفت. در واقع تضاد رنگ زیاد میشد. دقت کردید الان این رنگ یه قهوه‌ای یه مقداری کم رنگ‌تر بود، اما وقتی کنتراستش رو 100 گذاشتم یه مقداری پررنگ‌تر شد. خب این رو هم فعلا به حالت اولیه برمیگردونم. میرسیم به شادو. شادو به معنای سایه است. وقتی که تیکش رو فعال میکنم برای من یک سایه رو زیر این عکس ایجاد میکنه. برای اینکه این سایه رو بهتر متوجه بشید من این آفستش رو زیاد میکنم. مثلا میذارم 100. ببینید انگار این که از این قسمت داره یه چراغی میتابه به این شکل من و سایش این زیر افتاده. آفست یه جوری به معنای تعادل معنای لغویش، ولی اینجا میزان بلندی یا کوتاهی اون سایه شما رو تعیین میکنه. که باز هم دامنه تغییراتش از 0 تا 100، ولی اگر 0 بذارید به معنای این هستش که انگار این که هیچ سایه‌ای وجود نداره. من فعلا میذارم روی 100 باشه تا بقیه موارد رو بتونم توضیح بدم. انگل به معنای زاویه هست. یعنی که از چه زاویه این سایه شما وجود داشته باشه. من مثلا سایم رو میذارم روی 90 درجه. دقت کنید اندازه سایم همون موند، اما درجهش تغییر کرد. انگار این که الان اون خورشید یا اون چراغ قوه از بالا وجود داره و داره میتابه. به این صورت. مورد بعدی اوپاسیتی هستش. اوپاسیتی به معنای شفافیته. یعنی اینکه سایه شما چقدر پررنگ باشه یا چقدر کمرنگ باشه. الان اوپاسیتی روی 30 هستش. من میذارم روی 100. باید سایم خیلی پررنگ بشه. سایم خیلی پررنگ شد و از 0 هم بذارم تقریبا یعنی که سایه وجود نداره. من میذارم روی همون 30 که خودش بود. و مورد آخر بلر هستش. بلر رو اینجا توضیح دادم به معنای محو شدن هستش، اما تو قسمت شادو به معنای محو شدگی اون شادو رو داره، محو شدگی سایه مد نظرش هست. از 4 مثلا میذارمش روی 100. ببینید سایه من رو خیلی محو میکنه. اگر بذارمش روی 0 یه سایه خیلی تند و تیزی دارم که مرز این سایه کاملا مشخصه. شما میتونید رنگ سایه‌تون رو هم تغییر بدید. به طور پیش‌فرض رنگ سایه به رنگ سیاهه، اما شما رنگ‌های دیگر رو هم که دوست داشتید میتونید امتحان بکنید. خب فعلا من این گزینه رو غیر فعالش میکنم. گزینه‌های دیگه دقیقا مثل گزینه اول هستن. یعنی که تمامی مواردی که اونجا توضیح دادم توی این قسمت هم هستش. ببینید تمامی مواردشون مثل هم هست. فقط این گزینه، گزینه اینر شادو، سایه داخلی بهش میده. این سایه‌ای که من قبلا فعالش کردم سایه‌ای بودش که به سمت بیرون بود. اما این سایه، سایه‌ای هستش که به سمت درون شکله. الان امتحانش میکنیم. دقت کردید این بالا چی شد؟ بذارید من این سایه رو غیر فعال بکنم. این رو اول 0 میکنم. ببینید هیچ سایه ای از درون این شکل وجود نداره. اما وقتی که 100 میذارم اون سایه کاملا مشخصه. باز مثل مورد قبلی میتونید زوایاش رو تغییر بدید. میتونید میزان شفافیتش رو پررنگ کم رنگ بکنید. ببینید؟ و همچنین برای مورد آخر. بویل به معنای مبرب هستش. به تصویر شما یه حالت سه‌بعدی رو میده. البته شاید اینجا خیلی مشخص نباشه. عکسی که شاید انتخاب کردیم عکس خوبی نباشه. اما این رو الان امتحان میکنیم. ببینید یه مقداری تصویرم تغییر کرد. انگار این که سه‌بعدی شده. اما شاید خیلی طبیعی اینجا به نظر نرسه. تمامی مواردی که توضیح دادم مثل قبل آفست، اوپاسیتی، بلر، شما میتونید میزان محو شدگی رو دوباره تعیین بکنید، میتونید میزان اوپاسیتی رو تغییر بدید و رنگ رو تغییر بدید. این مورد رو میتونم توی یه پروژه دیگه هم بهتون نشون بدم. توی اینجا، توی این موتورسیکلته شاید بهتر بتونم مفهوم بویل رو توضیح بدم. ببینید الان این رو فعالش میکنم. رنگش رو میذارم روی سفید و میزان آفستش رو زیاد میکنم. ببینید دقت میکنید چی شد؟ خیلی احتیاجی به توضیح نیست. این تغییرات خودش خیلی واضحه. حالا شما باز هم میتونید با این اعداد کار بکنید.
هر عددی که دوست داشتید رو تغییر بدید. ببینید الان من این رو گذاشتم روی 100 و قسمتی از موتور کاملا دیگه محو شد که اصلا چیز جالبی نشد. همون بذارم روی صفر بهتره. برای این خورشید هم من از این آپشن ها استفاده کردم. مثلا گلوش رو روی 100 گذاشتم در صورتی که تصویر اصلی اینطوری نبود. تصویر اصلی این بود. برای اینکه من این میزان درخشندگی رو بهش بدم 100 گذاشتم و درخشندگیش رو روی رنگ زرد گذاشتم. انگاری که داره میتابه. و همچنین برای خیلی از این درخت ها همین کار رو کردم. ببینید الان این درخت رو اومدم یه مقداری میزان سچوریشن و کنتراستش رو تغییر دادم. و باعث شد که این درخت با درخت‌های دیگه یه مقداری فرق بکنه. قبلا گفته بودم که توی این تب میزان اوپاسیتیشون رو کم و زیاد می‌کردم و همچنین میزان رنگشون رو. اما برای بعضی از این درخت‌ها هم اینا رو تغییر دادم و باعث شد که متفاوت‌تر از درخت‌های دیگه بشه. به طور کلی پراپرتیز هر کدوم از المان‌ها رو توضیح دادیم. قسمت دراوینگ هند، قسمت دراوینگ آپشن، قسمت گرافیک فیلترز و قسمت سلکت ایمیج. کار ما با قسمت پراپرتیز عکس‌ها تموم شد و این ویدیو هم به پایان میرسه. از ویدیوهای بعدی وارد متن و گیف هایی که میخوایم وارد صفحه بکنیم میشیم.